الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. خدا را سپاس که همسر و فرزندی نگرفته و در فرمان روایی شریکی برایش نیست و سرپرستی از روی ناتوانی نداشته و او را بزرگ شمار، بسیار بزرگ. خدا را سپاس با همه ستودنی هایش بر تمام نعمت هایش. خدا را سپاس که در فرمان روایی رقیبی ندارد و برای او در کارش نزاع کننده ای نیست. خدا را سپاس که در آفرینش شریکی ندارد و در بزرگیش شبیهی برای او نیست.